درود و مهر فراوان بر شما. در ویدیو قبل در رابطه با منبع تغذیه پیکتک مدل 6173 با هم صحبت کردیم. 30 ولت 5 آمپر. این دستگاه ساخت آلمان هست. میتونید وارد وبسایتش بشید و مشخصاتش رو ببینید. چند تا ویژگی خوب داره. اولیش صفحه نمایش بزرگمونه. مد CV و CC داره. تنظیمات ولتاژ و جریانش هم کاملا دقیقه. در بخش خروجی یک خروجی 5 ولت 1 آمپر داره که دائما فعاله. این خروجی که متغیره هست با دکمه آوتپوت فعال میشه. الان جریان روی 2 آمپر 12 ولت. اگر روی این بزنم خروجی رو برای ما فعال میکنه. در ویدیو قبل داخل دستگاه رو بهتون نشون دادم. رله داره. ما میتونیم این دستگاه رو به کامپیوتر متصل کنیم و برنامه‌ریزی کنیم. اگر منبع تغذیه شما هم پورت USB داره به احتمال زیاد قابل برنامه‌ریزیه. ما به کمک برنامه‌ریزی میتونیم خروجی‌های مختلف با ولتاژ و جریان و زمان مناسب رو تنظیم کنیم تا دستگاه به طور خودکارانه بر ما اجرا کنه. همراه دستگاه یک CD بود. شما میتونید برنامه رو از خود وبسایت هم دانلود کنید. خب بریم ببینیم که چطور باید این کار رو انجام بدیم. کابل دستگاه رو متصل کنید. طرف دیگه کابل رو به USB کامپیوتر متصل کنید. خب همونطور که قبلا براتون گفتم یکی از قابلیت‌های جذاب این منبع تغذیه امکان کنترل و برنامه‌ریزی اون از طریق کامپیوتر. اولین کاری که باید انجام بدیم باید نرم افزار رو دانلود کنیم. اگر شما منبع تغذیه‌تون نرم افزار داره میتونید وارد سایتش بشید و اون رو دانلود کنید. غالباً یک CD هم همراهش هست. وارد وبسایت شرکت پیکتک بشید. آدرسش در اینجا هست. مدل 6173. من این مدل رو دارم. سرچ کنید. صفحش وقتی باز شد در بخش پایین نوشته دانلود روش بزنید. روی لینک سافتور بزنید و نرم افزار رو دانلود کنید. بعد از اینکه نرم افزار دانلود شد به صورت زیپ شده یا فشرده هست. بعد از اینکه اون رو دانلود کردید روش کلیک راست بزنید و گزینه اکسترکت رو انتخاب کنید. اوکی کنید. در اینجا وارد پوشه بشید. 2 تا برنامه داره. هر 2 تا رو نصب کنید. اول USB رو دکمه ستاپش بزنید. در اینجا رو دکمه اینستال بزنید. صبر کنید تا برنامه نصب بشه. حالا پوشه سافتور رو ستاپ رو اجرا کنید. رو دکمه نکست بزنید. مراحل رو ادامه بدید. رو دکمه اینستال بزنید. رو دکمه فینیش بزنید. برنامه نصب میشه. این آیکون روی صفحه نشون داده میشه. حالا برای اطمینان از این که دستگاه شناسایی شده روی کامپیوتر کلیک راست بزنید. منیج. در اینجا روی دیوایس منیجر بزنید. بخشی وجود داره به اسم پورت. بازش کنید. در اینجا نوشته USB سریال CH340. این شماره رو حفظ کنید. کام 8. پس دستگاه ما از طریق کام 8 به کامپیوتر متصله. حالا برنامه رو اجرا میکنم. اولین کاری که باید انجام بدید در بخش سریال پورت رو انتخاب کنید. ما پورت 8 رو داشتیم. مدل دستگاه در اینجاست. 6173. شما در اینجا 2 تا کانال رو میبینید. دستگاه ما تک کانال هست. بس فقط ما کانال 1 رو داریم. کانال 2 وجود نداره. در اینجا ولتاژ و جریان رو میتونیم ببینیم. روی منبع تغذیه من ولتاژ و جریان بیشتری هست. ولی چرا اینجا صفره؟ چون دکمه استارت رو نزدم. رو دکمه استارت میزنم. حالا میزنم رو دکمه آف. دستگاه روشن شد، خروجی رو فعال کرد و ولتاژ در اینجا نشون داده شد. حالا اگر من رو منبع تغذیه ولوم رو بچرخونم شما باید تغییرات رو در اینجا هم ببینید. ولتاژ رو کاهش میدم. یازده و 78. هر چیزی روی منبع تغذیه دیده میشه در اینجا هم وجود داره. حالا من میخوام یک ولتاژ رو تنظیم کنم. در اینجا جریانه. میذارم 1 آمپر.
ولتاژ رو در اینجا میذارم 5 ولت، میزنم ویست. تغییرات بلافاصله در منبع تغذیه اجرا میشه و اینجا دیده میشه. خروجی فعاله چون من دکمه آن رو زده بودم. پس به این روش میتونیم منبع تغذیه رو به کمک نرم افزار تنظیم کنیم. در اینجا هم نمودار خروجی رو به ما میده. ولی قراره ما اینو برنامه ریزی کنیم. ما گفتیم این منبع تغذیه یک کانال داره، چنل 1. پس ما فقط با اینجا کار داریم. رو دکمه آن میزنم خاموش شه. رو دکمه استاپ هم میزنم تا متوقف بشه. حالا باید لیست خروجی ها رو تنظیم کنیم. استپ نوشته، چند مرحله، ستون اول ولتاژ، ستون دوم جریان و ستون سوم زمان اجرا. در اینجا استپ رو 4، یعنی 4 مرحله رو اجرا میکنه. ما میتونیم تا 10 مرحله هم انتخاب کنیم، یعنی کل جدول رو برنامه ریزی کنیم. من فعلا همین 4 مرحله رو وارد میکنم. در ستون اول ولتاژ میزنم 2 ولت، 1 آمپر، 3 ثانیه. 5 ولت، 1 آمپر، 5 ثانیه. 10 ولت، 1 آمپر، 3 ثانیه. 15 ولت، 1 آمپر، 5 ثانیه. پس 4 مرحله رو میخوایم اجرا کنه. اگر رو دکمه سینگل بزنیم، یک بار این مراحل اجرا میشه و متوقف میشه. اگر رو دکمه ریپیت بزنیم، یک بار اجرا میشه و دوباره برمیگرده از اول و دوباره اون اجرا میکنه تا ما دستگاه رو متوقف کنیم. حالا برای اجرا رو دکمه پروگرام میزنم. حالا باید بیام رو دکمه استارت بزنم. اگر بخوام خروجی های ولتاژ هم نشون داده بشه، باید رو دکمه آف هم بزنم. پس من رو دکمه استارت میزنم، بعد میزنم آف. دقت بفرمایید، هم خروجی رو داره برای ما فعال میکنه، هم به ترتیب داره جلو میره. روی 4مین مرحله متوقف شد چون من در اینجا گزینه سینگل رو انتخاب کرده بودم. دوباره دکمه آن رو میزنم و دوباره دکمه استاپ. دستگاه از حالت برنامه خارج شد. اگر دوباره دکمه استارت بزنم، دوباره مراحل رو ادامه میده. یک بار دیگه میخوام رو دکمه استارت بزنم، ولی رو دکمه آف دیگه نمیزنم. یعنی نمیخوام ولتاژ در خروجی ها ظاهر بشه، فقط میخوام روی صفحه ببینم. پس رو دکمه استارت میزنم، 2 ولت، 5 ولت 5 ثانیه، 10 ولت 3 ثانیه، 15 ولت 5 ثانیه. حالا رو دکمه استاپ میزنم. خب همونطور که مشاهده فرمودید، ما میتونیم منبع تغذیه رو به کمک نرم افزار برنامه ریزی کنیم. اگر منبع تغذیه شما برنامه داره، روی کامپیوترتون نصب کنید و این مراحل روش اجرا کنید. بیشتر این نرم افزارها مشابه هم هستند. این یک قابلیت خوب برای تست رفتار قطعاته. مثلا ما میخوایم در ولتاژهای مختلف یک مدار RC رو تست کنیم. دیگه لازم نیست به صورت دستی ولتاژ رو تغییر بدیم. کافیه مراحل رو انتخاب کنیم که تو این برنامه تا 10 مرحله میشه، زمان مناسب هم بهش بدیم. به این ترتیب برنامه برای ما ولتاژها رو به ترتیب وارد میکنه و ما روی اسیلوسکوپ میتونیم بازخورد رو ببینیم. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.